سلام علیکم، صبحتون بخیر. من اومدم که یه ویدیوی دیگه بسازم، با هم حرف بزنیم، گفتگو کنیم، جای مختلف شهر رو بهتون نشون بدم. یه چند تا کارم دارم انجام بدم. اولیش دارم میرم بیمارستان دولتی که اون تورم بهتون نشون میدم چه شکلیه. بعدش دارم میرم دانشگاه امتحان بدم. بعدم که قراره در مورد این صحبت کنم که اگه ترکیه بده پس ما اینجا چی کار میکنیم. در واقع به محضی که ویدیو آپلود میکنم به نکته منفی که میگن یه کلام برگرد دیگه فلان میسان، نمیخوایی اونجا بمونی برگرد. نکته مثبت هم که راجع به ترکیه میگن آخه ترکیه مگه شد جا، ترکیه که مهاجرت به حساب نمیاد و اینا. در مورد این چیزا با هم حرف بزنی. پس بهت پیشنهاد میکنم تا آخر ویدیو رو ببین. اگه نظری پیشنهادی داری حتما برام کامنت بذار. اگه تا الانم لایک و سابسکرایب نکردی ویدیو رو لایک و سابسکرایب کن. پس بزن بریم. بیمارستان دقیقا از اینجاها شروع میشه تا اون تها. این چون بیمارستان دولتیه، خب دوکوزیلول دانشگاه هم هست دیگه. بچهای پزشکی و فیزیوتراپی و اینا همه اینجاها درس میخونن. من الان دارم میرم اینجا. منم دوکوزیلول میخونم ولی خورشته من پزشکی نیست، میرم یه دانشکده یه دیگه. خب من رفتم، جواب آزمایشم رو دید. این دانشگاه به خاطر اینکه میگم دانشگاه، این بیمارستان به خاطر که دولتیه و دانشگاه هم هست، اکثر دکتراهیه مثلا داخلیش و فلانش اینا خود دانشجوان، همین انترنان. بعد واسه همین کسی که مثلا میری پیشش تو رو میبینه، بعد خب میپرسه اطلاعات تو ثبت میکنه و اینا. بعد که میخوای بری خونه تو چیز کنه، مثلا جواب خونه تو بررسی کنه، ممکنه مثلا یه دکتری دیگه ببینت تو اینا. حالا من رفتم کارمو انجام دادم که دیگه برم دانشگاه. ببینید راجع به این که مثلا همه میگن ترکیه توش سخت زندگی کردن، اگه سخت شما اینجا چی کار میکنید و اینا. من چند وقت پیش داشتم توی یوتیوب ویدیوی بچهای استرالیا رو میدیدم که استرالیا زندگی میکنن، حالا یا تحصیلی رفتن یا کاری. و چیزی که بر من جالب بود، اونام وقتی حرف میزدن خیلی حرفاشون شبیه ماهایی که توی ترکیه زندگی میکنیم هست. از نظر این که میگفتن اینجا شب میخوابی صبح پا میشی، قوانین عوض میشه واسه مهاجرت ها. روز به روز دارن سخت‌ترش میکنن. بعد از اینکه دانشجویی تموم میشه باید بتونی اجازه کار بگیری وگرنه نمیتونی اینجا بمونی. یعنی حرفم اینه، یعنی چیزی که بر خودم جالب بود این بود که مثلا الان این قضایای قوانین و سختی قوانین و اینا واقعا یه جورایی انگار تو ترکیه بود شده، در صورتی که الان خیلی از آدمایی که مهاجرت کردن، حالا چه هم استرالیا، کانادا یا هر جای دیگه، میشنوید که اینا هم دارن برمیگردن. اما خب توی ترکیه به خاطر اینکه مردم راحت میان و با یه بلیت گرفتن میان، فکر میکنن راحت هم میتونن توش بمونن، در صورتی که دقیقاً مشکل همینجاست که اصلا اینطوری. پس این که مثلا ماها راحت میایم تو ترکیه زندگی میکنیم به این معنا نیست که راحت هم میتونیم توش بمونیم. اینه که داستان ساز میشه واسه اکثرا. بعد همش ناله میکنن که ترکیه مثلا مشکل داره و قانون عوض میشه و این. حالا قبلا واقعا اینطوری بوده. خب مثلا خونه اجاره میکردی و میموندی، اقامت میتونستی بگیری، ولی الان دیگه اصلا اینطوری نیست. یعنی روز به روز هم داره این قضیه رو سخت‌ترش میکنه واسه اینکه میخواد یه جورایی فیلتر کنه مهاجرا رو. یعنی میدونی فرصت میده به شما که اقامت مثلا توریستیتون رو باید تبدیل کنید به حالا یا دانشجویی یا ملک بخرید یا کاری و اینا. پس این یه جورایی فقط مال ترکیه نیست، فقط مال ترکیه بیشتر از همه جا به چشم میاد. خب این یه قضیه است. مورد دوم این که به نظر من آدمایی که میخوان مهاجرت کنن
زیاد فرقی نمیکنه، یعنی ترکیه باشه یا کانادا باشه یا استرالیا باشه. یعنی اگه شما آدم مهاجرت باشی، یعنی تو ذهنت این باشه که مهاجرت هدف منه، پس به هر قیمتی من باید توی مسیر موفق باشم. یعنی اگه تو ترکیه باشی سعی میکنی به هدفت برسی، موفق باشی. کانادا هم باشی همینه، استرالیا هم باشی همینه. پس به نظر من این خیلی بستگی به خود شما داره. اینو بی‌انصافی اگه گردن ترکیه بندازی. درسته توی ترکیه شرایط سخته، آره شما مثلا میتونی این تایمیو که داری کار میکنی فرضاً دلار در بیاری، خب اینجا داری لیر در بیاری، هزینه زندگی هم گرونه، تورم هم بالاه. خب ولی این دلیل نمیشه که شما اگه مهاجرت کردی واسه هدفت تلاش نکنی. بعد اون موقع ها اکثر کسایی که می اومدن توی ترکیه آدمایی بودن که مثلا یه زن و شوهر بودن، بچه هم داشتن، می اومدن یه خونه می خریدن یا اجاره می کردن، از ایران هم پول در می آوردن، اینجا امرار و معاش می کردن. خب در واقع ترکیه میخواد که بگم دارم سیستممو تغییر میدم و من میخوام بیشتر آدمایی بیان وارد کشورم که یا متخصص باشن یا دانشجو باشن. یعنی دیگه صرفا هدفش این نیست که یه آدمایی بیان که فقط اینجا اقامت داشته باشن و اینا. حتی زمانی که شما ممکنه اصلا اینجا بیاین خونه مثلا 400,000 دلار 450,000 دلاری بگید تو شهروند بشید، با این حالم بازم امتیاز کسی که میاد اینجا مثلا اجازه کار داره یه جورایی بهتره. مثلا فرض کن شما میخوای از ترکیه ویزای شینگن بگیری، خب اونی که اجازه کار داره و بیمه براش رد میشه، احتمال ویزا شدنش خیلی بیشتر از کسیه که مثلا اینجا پول زیاد داره کار نمیکنه، مثلا چند تا خونه داره و اینا. یعنی صرفا پول داشتن و تمکن مالیه مهمه، خیلی مهمه، اما پوینتی نیست که شما به هر چیزی که میخواین توی ترکیه براش برسین. واسه همینه که اجازه کار گرفتن و بیمه شدن اینجا خیلی مهمه. یعنی ته همه چی، ته اون کسی که مثلا دانشجو میشه میرسه به اینکه باید اجازه کار بگیره، یا کسی که کار میکنه میرسه به اینکه باید مثلا چه میدونم متخصص بشه و اجازه کار بگیره. واسه همینه که شما وقتی میخواین به هر جای مهاجرت کنی، مخصوصا ترکیه، خب من ترکیه رو بهتر میدونم، حتما باید پلنتون بذارید به این که بتونید توی ترکیه اجازه کار بگیرید و صرفاً با آوردن پول یا خونه خریدن به دووم آوردن توی ترکیه اکتفا نکنید. اومدم دانشگاه، ببینید دانشگاه چقدر قشنگه. خب من رسیدم، برم امتحانمو بدم و بیام و باز با هم ادامه بدیم حرفمونو. فعلا برام آرزوی موفقیت کنید. خب من رفتم امتحانم رو دادم، انشالله که پاس بشم. دیگه دارم برمیگردم. آره داشتم میگفتم که قضیه ترکیه با پول خونه خریدن فقط حل نمیشه. همین اواخر من کلی آدم میشناسم که خونه داشتن اینجا، از ایران هم پول در می آوردن، این پول می آوردن اینجا خرج میکردن. مثلا از همینایی که میگم حالا یه زن و شوهر مثلا 40 ساله فلان اینا، ولی نتونستن توی ترکیه بمونن، چون آخرش میگفتن که چی، نه از ترکیه با همین خونه‌ای که داشتن نمیتونستن ویزایی بگیرن کشوری برن، نه بیمه‌ای داشتن که بتونن ازش استفاده کنن و براشون یه جورایی موندن تو ترکیه بی‌معنا شده بود که خب همین خونه رو خب ایران داشتن، الان اومده بودن فقط تو ترکیه گرفته بودنش، با این تفاوت که میگفتن حالا ایران دیگه مثلا دوری از خانواده نداریم، راحت تریم، یه سری دغدغه ها رو نداریم، استرس نداریم و اینا. حالا
خب حالا چرا مثلا منی که دارم میگم آقا ترکیه این پوینت های منفی رو داره، این طوریه، مثلا انتخابش نکنیم، خودم اینجا چیکار کنم؟ ما اینجا چیکار میکنیم؟ چطوریه که ما تو ترکیه داریم زندگی میکنیم؟ ببینید همه ماها هر جایی که مهاجرت کنیم، به نظر من، یعنی تجربه من اینو میگه که حدوداً بین 5-6 سال زمان میبره که شما توی اون کشور ریشه کنید. در واقع اینطوری میخوام بگم که اگه شما تلاش کنید واسه اینکه ریشه کنید توی اون کشور، 5-6 سال زمان میبره. اگه تو راه درست بیافتید، پولو از دست ندید، تصمیمای درست بگیرید، با آدمای درستی برخورد کنید و اینا، طول میکشه. حالا برای ما این 5-6 سال طولی کشیده و اینا، با کلی آزمون و خطا و بالا پایین و داستان و بروبیا، ما دیگه اینجا جا افتادیم. خب ریشه کردیم. مثلا خب ما اینجا خونه خریدیم، هر دوتامون اجازه کار داریم، من الان اینجا دانشجوام. یعنی یه جورایی نمیخوام بگم که کلن به هدفمون رسیدیم، هدفمون این بوده، یا اینکه الان اگه گزینه دیگه ای داشته باشم نمیرم، نه اینطوری نیست. ولی در حال حاضر با این روندی که پیش گرفتیم، ما اینجا دیگه الان یه جورایی داریم ریشه میکنیم. مثلا دیگه مثلا تایمیه که یه سری از دغدغه ها رو نداریم، برای همین تصمیم نداریم که ترکیه رو ترک کنیم دوباره برگردیم ایران. درسته توی ایران یه سری مثلا شاید از نظر آسایشی متفاوت باشه یه چیزایی برامون، ولی خب حاضر نیستیم که این آرامشی رو که اینجا داریم و براش زحمت کشیدیم و از دست بدیم. واسه همین ما دیگه قصد برگشت نداریم، یعنی این کار رو نمی کنیم چون دیگه استیبل شدیم یه جورایی. خب ولی با همه این تفاصیل گزینه بهتری باشه، دیگه ای باشه به جز ترکیه، 100% بهش فکر میکنیم. اینم با توجه به سن و سالمونه. شاید الان یکی شرایط ما رو داشته باشه، تو سن مثلا 40 سال باشه، باز حاضر نباشه بره یه کشور دیگه که دوباره بخواد از صفر شروع کنه. چون هر جایی که شما پا بذارید به جز کشور خودتون، بخواین نخواین باید دوباره از صفر شروع کنید. یعنی دوباره که حالا چجوری کار پیدا کنم، اجازه کار بگیرم، ثابت بشم، درآمدم و افزایش بدم و هزار تا از این دغدغه. همینه که من همه حرفم اینه که یا ترکیه رو انتخاب نکنید، ترکیه نیاین، چون خیلی گزینه‌های بهتری وجود داره، یا اگه میاین با برنامه بیاین ترکیه، یعنی با هدف بیاین ترکیه. به این حساب نیاین که حالا بریم ببینیم چی میشه، چون اینجوری پولتون رو میدید، وقتتون رو میدین، بعد از 1 سال 2 سال که تلاش میکنید و درجا میزنید، کلافه میشید، کسل میشید و اینا، ممکنه برگردید یا ممکنه تصمیم غلط بگیرید. مثلا من میگم که الان تایم، یعنی اگه میخواین بیاین ترکیه، فکر میکنید دیگه گزینه بهتری به جز ترکیه ندارید، میخواین حتی دانشجو هم بشید اینجا، بهش فکر کنید که بعد از دانشجو شدن قراره چیکار کنید، چه شغلی میتونید داشته باشید. یا الان مثلا خیلی ها این کار رو میکنن، از توی خود ایران کار پیدا میکنن، بعد که مثلا اجازه کار بگیرن و اینا. پس به نظر من این که میگن که آخه ترکیه هم شد مهاجرت، الان دیگه واقعا مهاجرت به ترکیه کار هر کسی نیست. شما باید براش تلاش کنید، زحمت بکشید، هدف گذاری کنید، بدونید تایم میبره. مثل خیلی از کشورهای دیگه الان دیگه قضیهش مثل 5 سال و 6 سال پیش نیست و اگه آدم مهاجرت باشید توی ترکیه هم میتونید موفق باشید. یا این که میگن که برگردید اگه مشکل داره فلان اینا. خب الان خیلی جاها مشکل، خیلی از آدم ها الان توی اوضاع کانادا اقامت گرفتن، یعنی رفتن دارن برمیگردن، پس ربطی نداره به اینکه این ترکیه باشه و اینا.
قطعا ترکیه هم مشکلات خودشو داره، قطعا گزینه‌های بهتری نسبت به ترکیه هست، ولی با توجه به شرایط و هدف هر کسی این قضیه متفاوته. پس به نظر من وقت شده که دیدتون رو در مورد ترکیه تغییر بدید. در مورد که ترکیه مهاجرت خیلی راحته، هر کی مثلا بخواد میتونه میره ترکیه و اینا. با توجه به توضیحاتی که دادم دیدید که نه اینطوری نیست، هر کسی که بخواد میتونه بیاد ترکیه، ولی دوام آوردن توش راحت نیست و باید تلاش کنید. دلیلی هم که ما بر نمیگردیم و اینجا موندیم، هی همه میگن اگه بعد خودتون برگردید، و بهتون توضیح دادم دیگه بعد از 5 سال و 6 سال یه جورایی ما راهمون رو اینجا پیدا کردیم. امیدوارم که ویدیو براتون مفید باشه. اگه تصمیم مهاجرت به ترکیه یا هر جای دیگه دارید در موردش تحقیق کنید، ولی این آمادگی هم داشته باشید که ممکنه با یه عالم چالش روبرو بشید. امیدوارم خوشتون اومده باشه. مرسی که تا آخر ویدیو با من بودید، به حرفام گوش دادین. اگه شما هم نظری، پیشنهادی، حرفی، چیزی دارید حتما بر من کامنت بذارید. به امید موفقیت تک تکتون. شاد باشین و خدا نگهدار.